گفتمان و خطابه امروز ما پیرامونی ارزش های حقوقی و قوه که در بدن انسان الله به ودیعت گذاشته است امانت گذاشته است پیرامونی آن بحث می داشته باشیم خیانت در باب این حقوق انسان با قاره های عبقریت و چاه عمیق گودالهای های حلاکتبار می رساند کلا این کتاب الفجار لفی سجی. پس این قوتهای خدادادگی امانتهای الهی که در وجود انسان نهفته است راهای درست و راه های نادرست را رب العالمین بر انسان بیان فرمود وإن حقوقا برعايتش چي بشارتها چي مجدها چي پيامتها الله در كتاب مقدسش محمد رسول الله در تعليمات و آموزهاي ديني و رواياتش چي زيبا ترسيم وعيد بر عدم رعاية إن ها وعدم تحفظ إن أرزشها باچي مسائب باچي تكالف باچي ها با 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 إنسانا گرفتار مي سازا إرم الله زل جلال در قرآن الكريم جنوب رسول الله در لابلای الروايات متعدد بیان کرد نمونة بارزي ان حقائق در آية نوى حفت سوري نهل ودر حديث راوي سيدنا علي بن ابی طالب متفق عليه روایت بخاری و مسلم چنین ترسیم شده است من عمل صالحه شخصی که کاری نیک انجام میده و هو مؤمنا من ذکر او انثی مرد است یا زن ای من مرد است یا زن عمر رسیده است یا نوجوان ازدواج شده یا مجرد داراس یا نادار در کاخ ریاست جمهوری زندگی میکنه یا در خیمه های سوراخ و تکت تکه شده وظیفش چوپانیس یا وظیفش حاکمیت و زمامداری در چارچوب چوکات مدرسه میخوانه یا معارف یعنی مدرسه میخوانه علوم دینی یا علوم عصری دکتر و پزشک و انجینیر و روانشناس و اس عالم است صوفی هست یا یک شخص عوامی کلا بیخبر خبر از معارف دینی و اسلامی اعمال نیک انجام داده به شرطی از ی کی او مؤمن هاست فلنحیینه حیاةا طیبه ای منه جزاشه الله بیان میکنه کسی کاری نیک انجام داده مشروط به این کی مؤمن هست ای پاداشش است ای جایزهش اس در عالم اسباب بلا تشبیه پدر از فرزنده میگه ای کار انجام دادی این کار اگر کردی ای جایزه ای از این خوبتر کردی ای جایزه ای پنج وقت نماز تا با تکبیر اولا خواندی ای جایزه را برد میتوم دروغ نگفتی جایزت ایست دزدی نکردی پاداشت ایست چشمت به مال مردم و ناموس مردم نبود از طرف ما به تو ای جایزه داده میشود ای وعدههای پدر احتمال داره که خلافو تخلف ورزی بکنه ولی ای وعدههای الله هرگیز خلاف نیست فلنحیینه حیاتا طیبا ما زندگی میتیم بری ازی زندگی پاک ابن کثیر رحیمه الله میفرمایه زندگی پاک پابند به اوامیر اجتناب از نواهی زندگی پاک در چارچوب چوکات دین گناه برش خیلی مشکل معلوم میشه و نیکی بر یزی خیلی لذت بخش است و قلب یزی آماده برای پذیرش هر معروف است و در وجود یزی جای بر منکر يافت نمشى، فلا حياة طيبة، حياة طيبة حست. الله إرا رزق روزي همه ما و شما بگردانه يك إن جم من عمل صالحاً من ذكر أو أنثى يك وهو مؤمن دو. قال الله مالن پاداش اول داد فلنحیینه حیاتا طیبه حیاتی پاکزه ورش داد ای کو دو کار داشت اعمال نیک انجام داد ایمان داشت پاداش دومه الله میفرمایه و لنجزینهم ضرور به ضرور بدله میدهیم ما برای از آنها اجرهم مزدو پاداشی از آنها ره به بهترین صورتی کی آنها انجام دادن امام غذالی ای بهترین صورته پنج تفسیر کرده است اول در بدل یک نیکی برا ده نیکی میتم بهتر شد گر یک بدیهی و ده دهندد من جاءه بالحسنتی ف له عشر امثالها فیصله الله یک در بدل یک نیکی هفتاد نیکی برش میتم پیانبر بزرگوار میفرمایند شخصی که یک نیکی میکنه الله در نامه اعمالش هفتاد نیکی نوشته میکنه نمبر سه صد نیکی برش میتم حدیث صحیح از پیانبر بزرگوار فرمودهاند الله زالجلال میگوید کسی یک نیکی انجام میدهد من بری از او سد نیکی مت حسنات برش میتم سد نیکی بری از او نوشته میکنم ده هفتاد سد اگر یک نیکی انجام میده هفصد نیکی در نامه اعمالش نوشته میشه ین فیصله قرآنی هس مثل اللذین ینفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة حفصد نيكي كسيكي در راه الله خرج ميكنى مالي خدا بمصابة آن دهقاني هسكي يك دانا را میکنه در زمين ازين يك دانه هفت خوشه می برای در هر خوشه صد دانه می باشه ای هم به نص قرآن با یک نیکی افصد نیکی برد می پنجم چارده صد نیکی ادنای زرب دو هست یک زرب یک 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 ضرب یک یک ادنای ضرب دو هست والله یضاعف لمن یشه ای الله دو برابر یا چند برابر می اگر دو برابر بکنه یک نیکی تو چارده صد نیکی اگر الله ای را سه برابر بکنه یک نیکی تو بیست و یک صد نیکی والله یضاعف لمن یشا پس این داده های الله منان هست که بری بنده در چارچوب چوکات زندگی به او این معامله را میکنه فه لنجزینهم ضرور به ضرور ما بدله میدهیم بری از او پاداشی عملش را به بهترین طریقهی کی انجام داده است و بهترین یکده یک هفتاد یک د یک هفسد یک, یک چارد د و در یک روایتی که در صندش کلام است شخصی در رای جهاد یک روپیه مصرف میکنه الله دوهزار یکصد نیکی در نامه اعمالش نوشته میکنه و حدیثی متفق علیهی پیانبر بزرگواره صحابهها گفتن حدیث طولو ادامه داره ای رسول الله چیزی که درباره ما هست او نوشته شده ست دگه بس عمل بما شي فايده توكل عمل عمله ترق ميكن پیغمبر فرمون اعملو كارينيك بكنيد عمل بكنيد فكل ميسر لما خلق فكل ميسر لما عمل رواية صحيح لما خلق يعني براي هر آسان گردانده شده است آنچه که آفریده شده است در راستای عملش اما من کان من اهل السعاده به هر حال کسی کی از اهلی سعادت است که الله همه من و شما ره از جمله آن اشخاص بگردانهد ف ییسره الی عمل السعاده پس آسان کرده میشود بری از او کاری نیکیره او میره برای سعادت انجام میدهد اعمال, اعمال نیک اعمال نیک تجاذب داره کشش داره مثل که اعمال بد تجاذب و کشش داره نماز خفتنه با جماعت خواندی از الله خواسته که نماز صبح ما با جماعت باشه بیدار نشدی کوشش خدا کردی بیدار نشدی در نامه اعمال تو نماز صبح با جماعت نوشته میشه از اینجا بر آمدی به زیارت خانه کعبه میری در موتر بر آمدی نبستی رفته در میدان هوایی احرام بسته میکنی که از اینجا هواپیمای تو مستقل در جدت را پایان میکنه وفات کردی تا میدان هوایی کابل نرسیدی که وفات کردی روز قیامت لبيك گفته در صف حجاج الله حشرت میکنه دین بسیار عمل بدين بسيار بسیار اما متاسفانه أنا که از فریق دوم اما من كان من اهل الشقاوه کسی که از زمره و جمله بدبخت هاست بری بری از او کار بدبختی آسان است اگر یگان گناه ره انسان گاه ناگاه تصور بکنه یک انسان نیک و پاک متعهد به آموزه های دینی پیامدهای گناه ره که تصور میکنه خلاصه عقلش نمیپذیره ایره عقلش نمیپذیره ولی کسی دیگری ره می بینی مرتکب بی همین گناه است سود خوردن مساوی با سی و شش بار با زینا کردن به مادر از گناهیش اما میخوره این زنا سود خورده روان هستن چقدر گناه داره ای را تصور بکن مساوی با یک گناه بزرگی که منطقی انسانی ای را نمی پذیره. ولی او کرده روان است از ای کده سختر از این کده درشتو سخت و بد و ناگوارا بحرب من الله ورسوله کسی إنكار انجام می ده جرفتا گرفته طرف مقابلش الله و رسول هست ب می الله و با رسول الله چه هم امر الله را زیر پای کرده هم امر محمد رسول الله عقل منطق سالمی راه نمی ولي هذا رنوا ناس أنجم فكل ميسر لما خلق أما من كان من أهل السعادة فييسره إلى عمل السعادة وأما من كان من أهل الشقاوة فييسره إلى عمل الشقاوة ثم تلا هذه الأية فيا مرذر آخري إن حديث آيه مباركي سري ليلة فأما من فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى آية درشاني صديق أكبر نازل شد کسی که مال خدا ماز بخوفي الله زل جلال کار انجام أن و وصدق بالحسنه تصديق کرد به حق كتاب الله تعليمات محمد رسول الله یک يعني تصدیق کرد به این ومساكين کمک با, با و يكي از يكي از اصول و ديني دینی يكي از برداشت های انسان عقل مند و إنساني درست هاز الله می راه برش آسان مشا. آسان می کنیم ما بری ازی راه ر کسی که بخل میکنم استغنا میورزه و تکذیب میکنه با قیامت قرآن و حدیث یا با این کمک و مساعدت با فقرا ما برش دشوار میسازیم راهرا ابو قحافه عثمان پدر ابوبکر صدیق گفت که بچیم تو صدقه میکنی غلام آزاد میکنی جوانا را آزاد کو تا از وقتی که با محمد دوست شدی تو دشمندار شدی دشمنای متعددی داری غلام های قوی را بخر آزاد کو که فردا زیر احسانی تو آمده با تو کمک بکنن دست و بازوی تو شون در وقت مشکل با تو همکار باشن تو بلال آزاد میکنی و یک <applause> خانم نابینار آزاد میکنی و یک فقیری <applause> گمنام آزاد میکنی گو پدر مه به نام کسی آزاد میکنم او مره کمک میکنه مه نیازی ندارم به کمکی از اینها یعنی این عملی مه بدونی عیوض است مزدی ازیره پاداشو اجری ازیره از کی میخوام از الله ان اجریه الا علی الله مزدو پاداشی ازیره الله برای م میت م از اینها چیزی نمیخوام آیت نازل شد این گفتمان صدیق رضی الله تعالی عنه را تعید کرد ای به رضای الله این کار را انجام میدهد دوستا عزیز این دوتا آموزه است کی منو شما را از لابلای آیات متعددو روایت متعددی آشنا میسازه با این سهتا قوه وبا ان حقوق حق الله حق نفس حق انسانيات بطرف مسجد مي آي كرا بري أدوي حق الله بري أدوي حق الله سفر كني در موتر سفر می کنی دوستی سواری موتر میشه در پهلویت برش جا میتی عمر رسیده او بزرگ است جایی ت برش میتی زیرو ضعیفاست دست شه میگیری فقیرو محتاجاست کرایهای شه میتی ای حق الناس است حقی انسانها و غذا میخوری مینوشی خوده بری بندگی آماده میسازی ای حق نفستهس دین بیش از ای سه حق نداره حق الله و ایره ما در زندگیمان عملی میکنیم ولی بسا موارد شعوری نیست شعوری نیست طفل به دنیا می آیا باید اولین بار حق الله مراعات چوا در گوشش اذان می الله اکبر چیزی را نمی فهمه هیچ احساسی نداره طفل نو مولود تو این کار انجام میتی حق الله را مراعات کردی مادر غذای زیر تهیه میکنه اگر شیر نداشت از دیگر مدرک غذا برش تهیه میکنه حق انسانیت مراعات شد مادر بسم الله میگه یه طفل با آدرسی دین تربیه میکنه این مسئولیت حق نفس است که مادر ایره انجام داده است چه یک دین زیبا با این حقوق زیبا متاسفانه اکثر بیگانه و اجنبی و در دنبال دیگر قانونها و در دنبال دیگر حقوقها رفته ایرا فراموش کدن از ای بیخبر و ای طابق النعلو بالنعلست چیزی که منو تو توان داریم به همان معیارها ای دین بری منو تو حق تجویز میکنه و ما او تو سه قوه داریم قوه عقل قوه شهوت قوه غضب قوی عقل من تو چی کار میکنه؟ قوی عقل قوی تفکر قوی ادراک درک میکنی حقایق کشف میکنی خدا به حقایق میرسانی این را نفس ملکی هم میگویند ای قوی عقل نفس ملکی هم میگویند متوجه باش وظیفه این چیز؟ قوی عقل چی کار است اِتَفْكِيك مِكن اخو از خراب حق از باطل سعادت از شقاوت عزته از ذلت اِتَفْكِيك مِكن اِکار قوه عقل هاست عمل ذاك قوه عقل انجام میده اِکارش وظیفه اش فوایده ی از چیست فوایده قوه عقل رساندن به به الله تره میرسانه متوجه باش که جنت نعمتهای جنت نهر عصل نهر شراب نهر شیر نهر آب خالیص هورو غلمان جنت جنة الفردوس جنة الخلط جنة النعیم اینها همه و همه در مقابل دیدار الله هیج هستن مقایسه نمیشن هیچ مقایسهای نمیشه در میان از اینها به جنت گر نباشد وعدهای دیدارش ای جامی بهشتو هور و غلمانش به یک ارزن نمیارضه الله منان جنتی ره میگه چی میخواهی جنتی اعتراف میکنه یا الله مره به جنت داخل کردی برای م نازو نعمت دادی بری مه هورو قصور دادی همه چیز رسید وعدهی تو ای الله حق بوده یقین کردم با این اعمالی ناچیزی مه کی ارزش یک گلاس اوی جنته نداره مره به اینجا رساندی الله مگه چه چی میخویی چیزی دیگری میخوای آرزو داری نه رسیدم یا الله سی بار سؤالش ویکنه علمای علم, علم عقاد میگویند در میان الله و در میان یک جنتی هفتاد هزار پرده نور هست هفتاد هزار حجابه نور از ورای پرده الله با ای صحبت میکنه این پردهها ره دور میکنه میگه مرا ببین و این جنت هم فراموش شد این نهرها هم فراموش شد این ها هم فراموش شد این انار و انگور و سیب و کیله و ام و بادام و همه از فراموش شد که الله زلجلال جلال دید پس متوجه باشیم که فایده ای قوه ای عقل همی هست همی هست که به الله منان می میرسانه و از باطل ترا دور میساه پیامدش چیس پیامد, پیامد قوه عقل حکمت است مصلحت هاست انسان عاقل حکمتپذیر است مسلحتپذیر هست در هر عرصه وو راستای زندگی کسایی که از حکمت دوراند از مسلحتها دورن ارزشهای دینی ره نادیده میگیرن همه نیکی از اینها آنا منفی صفر میشو إدع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وبيانبر ما در يق موردنا در مورد بحكمة عمل کرده إن عمل حكيما نبوتكي أصحابي كرامة أسكجا وكجا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها در كنا دوزخ می مردین سیده دو زخمه افتیدین الله شما را نجات داد با کی؟ برکت محمد الرسول. الله. حکمت و مسلحت های دینی ایجاب میکنه. متاسفانه عقل هست قوی عقل قوی هست در بدن ما اما استفاده از خیلی به شیوه ها و طریقه های نادرست است با یک مسئله جزئی فتوای کفر داده میشود او عقلی کی مستفاد است او عقلی کی قوه ملکی نامیده میشود او حقی کی بری تفکیکی باطل از حق نیک از بد خوب از خرام است از او استفاده نشد حکمت نپذیرفتی مسلحت نپذیرفتی به جای فایده نقصان به بار آورد نمبر دو قوهی شهوت قوهی شهوته اره قوه, شهوات. قوة, قوة بهیمی هم یا نفسی بهیمی حیوانی گفته میشود ای ما بخیل امتیازی منو تو نیست دیگر حیواناتم ده ای شریک هاستن با ماو تو در قوه عقل تو یک امتیازی بلند داری هیچ حیوانی حلال و حرامی با تو شریک نیست اما ده ای حیوانایی حلالم شریک حرامم شریک قوة شهوات نفس بهيمي هم ناميده مي‌شود وظيفه يازي چيست جلب منفعت منافره به خود جلب ميكنه فايده را به خود مي‌آرا و مبدايه زي چيست خردن چيست خوردن نوشيدن اداي امور شهواني فايده يازي چيست ادامه حيات بقاء حيات فايده قوه شهواني هست میخوری می نوشی حیاتت باقی میمانه با ای الله اکبر وسیله انجام دادنی برای بقای حیات گویا وسیله انجامی کارهای خوب اما متوجه به ای کی از افراط و تفریط خالی باش قوه شهوت باید افرات و تفریط د ای صورت نگیره نباشه پیانبر ما میفرمایه کسی که ازدواج کرد نصف دینش تکمیل شد در نصف باقی از الله بترسه در نصف باقی از الله بترسه قوه شهوتو قوه عقل یازی تکمیل شد قوه غذب باقی ماند بترسه از الله تقوا اختیار کن از الله مرتکب ګناه نشو اینجاس کی زمانی کی افرات و تفریق صورت میگیره اسلام عزیز عکس العمل نشان مته افراط صورت میگیره میگه ولا تقربوا الزنا با زنا نزدیک نشه ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل مال تانه به شیوه نادرست نخورین ولا تمشی فی الارض مرحا همه از اینها زاده افرات است کی از اس قوه شهوت به بار میآیا تفریط گوشهگیری اختیار میکنه گوشهنشینی اختیار میکنه اسلامه نا لا رحبانیت فی الاسلام ای دین یهودیتو مسیحیت نیس ای دین دین اسلام است دین مدنیت دین اجتماعپسندی دین همدیگر پذیری دین خیرخواهی دین مرحمگذاری به زخمها دین رعایت حقوق دین ایصال مطلوب دین تطبیق عوامر از خودت و توصیه بری دیگران اوشکده کده باش گوشنشینی کردی از اسل در اسلام عزیز جایی نداری این شعار سر دادی که بز از پای خود گسفند از پای خود بدون که در اسلام عزیز تو جایی نداری تو مسئول هستی کنتم خیر امتین اخرجت للناس ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن إن فرمان هاي الله همجي الرهبانية إن جوشنشيني إن هاي جاهليته رد مكنا پیامدهای شهوت عفت ولی جوان بسیار جوانی پاک است و ای دختر خیلی دختری نیک است ای خانم خیلی با هست از کجا آمد ای تاپره تو از کجا میزنی ای تاپره به آدرس رعایت قوه شهوت برش میگویی نظرش به طرف دیگرانیست چشمش نیست. چشمش به نامحرم نیست مرتکبی گنم نشده هست براهای غلط نمیره استفاده نامشروع از کارهای غلطو نادرست استفاده نمیکنه ای عفیف اس ای پیامد قوه شهوت قوهی غذب قوه غذبه نام دیگرش نفسی صبوعی است قوهی درندگی در قوه غذب توبو شیر گرگ حیوانای درنده با انسان شریک هستند قوه غذب قوهی ما بهی الامتیاز بری انسان نیز به شرطی که در او افراتو تفریط باشه وظیفهی ازی چیز دفع مذرتس تکلیفه دور می کنه چرا در سنگری داغی جهاد جانته در کفی دستت گرفته میجنگی ضرر از خود ضرر از امت مسلمه دور میکنم چرا تا که اعلای کلمت الله در زمین الله باشه دفعی زرار هست دفعی ازرار هست مبده از چیز دلیری شوق تسلط تصرف غلبه فایده از ای چیز فایده از دوستای عزیز یعنی جلوی زیاده روی ها رو میگیری نمیگذاری که یک کس در حدود شرعی زیاده روی بکنه قاضی اگر حد بر بالای ظالم تطبیق میته با آدرس قوه غضب است جناب قاضی چرا جانی از قاتل میگیری تو میگه ما دلیل دارم ده کجا ولکم فی القصاص حیات جناب قاضی انسان سالمه چرا دست میبری ما دلیل دارم چرا السارق و السارقه فقطعوا ایدیهما جناب قاضی ای خانمی بیشوهر ای مردی بیزنه چرا سد تا شلاق میزنی مه دلیل دارم دستورات الٰهی فرمان محمدا رسول الله است میات جلده سد شلاق باید زده شوه جناب قاضی چرا ای را جلاوتن می کنی از کشور بیرون میکنی مه دستورو فرمان دارم از محمدا رسولالله اینها همه به آدرس قوه غذب خالی از افرات و تفریط انجام میگیره تو زندگی آبرومندانه میکنی تو زندگی عزتمندانه داری تو زندگی سعادتمندانه داری آرام زندگی میکنی تشویشی نداری چرا امروز حدود نافظ نمیشه تا که منو تو آرام نباشیم ای فیصله ره باید هم بدانین و میفهمین چرا حدود اللهه در زمین الله تطبیق نمیشه در کشور اسلامی مادههای قانونش اسلامی به آدرس اسلام عزیز آزاد شد روس شکست خورد بدیل یزی دیگر کشورهای فاسدو باطل آمد چرا این سرزمین کشور اسلامی هست حدود در ای نافظ نمیشه چرا قاطل در ملهی عام کشته نمیشه چرا دست دزت بریده نمیشه چرا زانی زندار سنگسار نمیشه پیامبر به دستش سنگسار کرد معزی اسلمی را سنگ دستور به سنگسارش داد خامیدی خانم دستور به سنگسارش داد محمد رسول الله اگر این کار ناروا می بود خلاف عقل می بود آیا پیامبری ما این کار را انجام میداد هرگز نه ما در آغاز خدمتتان عرض کردم عین تقاضای عقل هست عین تقاضای حقل مثال زنده ازی در تمام جوامع بشری هست دست دانه سرطان میگیره دکتر میگه قطش کن چرا چرا قطش کن از اینجا قطش کن که, که میره سرایت میکنه خب مشوره کنیم در خانه مشوره کت از اینجا قط کو تیر شده خب یک مشوره دیگه بکنیم آمد گفت نمیشه دیگه برو نفسایی حساب بکن چقدر به یقین داری چوقدر میپذیریره داکتر میگه دس چقط کو قطش کو الله میگه قاتله بکوش م خلاف عقلس کدام عقل اگر عقل انسانی هست کو خلافی ازینیس اللهی کی منو تو را آفرید او میگه زندگی آبرومندانه با داشته باش هر کس کی حیات تو ره در خطر میندازه هر کسی زندگی عزتمندانه ره مختل میسازه هر کس این امنیته به ناامنی تبدیل میکنه الله میگه خونش مباه است خونش ارزش نداره و صد شطر تیر شد خون یزی مساوی با یک خون نیست اما حاکم باید از طریق نظام بر اصول مقررات باید ایره تطبیق بده دوستای عزیز ان نزدیک میشیم ما و شما به درس های سیرت و جمعه دیگر هم الله بخواه ادامه داره خدمت شما پیامت هایشه عرز ميكونم ددين حق الله حق نفس حق إنسانيات و انسان سي تا قوه داره قوى عقل قوى شهوات قوى غزب كاري عقل تشيز كاري قوه شهوه تشيز كاري قوه الله تشيز اللهم توفيق عمل بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته من درسكم جور الجور وصحت مند وصال دوستان عزیز مخاطبین نهایت گرامی اما میدانین که اقدام به یک برنامه بیرونی یا ثبت برنامه هایی که در فضای باز هستن نیاز به مصرف داره به خاطر اقدام و تلاش در راستای تولید برنامه های بیرونی و با فضای باز بدون شک ما نیاز به همکاری داریم همکاری های شما ان که هدر نمیره و مرکز دعوتی پیمان چشم برای همکاری های شما هست به خاطر تولید و نشر برنامه های متنوع و مختلف در فضای باز و با فضای و با بگراند مناسب دوستان عزیز شما می که از طریقه های مختلف با ما همکار شوین خصوصا آدرس پیپال ما که خدمت شما تقدیم میشه و همچنان طریقه خیلی آسان و ساده از طریق حواله های شخصی هست که با نام ما که در پایین نوشته میشه میتونید که همکاری خود را ارسال بکنین و همچنان از طریق فامیل ها و دوستان که در کابل هستن همکاریتان را بر ما میتونین که ارسال بکنین تشکر میکنیم از شما امیدوار که همکاری خود را آغاز بکنین